شاید فکر کنید بچه‌هاتون فقط شیطون یا حواس پرت هستن، اما ممکنه پشت همین رفتارها نشونه‌های عمیقی از استرس یا ADHD باشه. اگر بعد از شیرینی آروم میشن، اگر مدام وول میخورن یا در دنیای خیالات خودشون غرق میشن، شاید اون بچه ناتوان در مقابل سختی‌های زندگی داره راهی برای کنار اومدن با فشارها پیدا میکنه. اینجا وظیفه شماست که زودتر سر نخا رو بگیرید، چون هر چه سریعتر متوجه شید احتمال اینکه در آینده نیازمند دارو بشه یا مستعد اعتیاد کمتر و کمتر میشه. درود به همگی. من فرشید جیلان هستم و اینجا کلاس 102 برای داشتن ذهنی سالم. این قسمت مروری بر ADHD هست با تمرکز بر روی کودکان. هدف شما والدین عزیز هستید، ولی اگر خودتون در بزرگسالی هم ADHD دارید یا مستعدش هستین، ببینید شاید ریشه مشکلاتتون رو بتونید پیدا کنید. میریم سراغ تعریف و ریشه این اختلال در کودکی، اثر ژنتیک، تشخیص و بعد هم اثر سبک زندگی، خواب، غذا و ورزش. ADD یا ADHD یه اختلال عصبی در رشد مغز هست، یعنی ریشش برمیگرده به بچگی و معمولاً تا بزرگسالی ادامه پیدا میکنه. تمام داستان این اختلال به فرار مغز از استرس برمیگرده. فراری که از سنین پایین شروع میشه و باعث اختلال در رشد قشر پیشانی مغز میشه جلو. در نهایت ADHD به وجود میاد. برای درک بهتر این موضوع دقت کنید که در زمانی که استرس به انسان وارد میشه، دو راه بیشتر نیست: یا بجنگید یا از منبع استرس فرار بکنید. کودک یا نوزاد مخصوصا توانایی هیچ کدوم از اینها رو نداره. فقط گریه میکنه که یکی بیاد و به دادش برسه. اگر کسی نرسه یا خود اون مادر به فرض دچار استرس باشه، رسما استرس همیشه همراه بچه خواهد بود. پس میاد به مرور راه سومی رو انتخاب میکنه، یعنی پرت کردن حواس. در اصل ADHD یه مکانیزم دفاع برای مقابله با استرس هست که به صورت کاملا خلاقانه‌ای در پسر و دختر به طرق مختلفی شکل میگیره که به تفاوتش هم میرسیم. یه مثال میزنم. فرض کنید خرسی تو اتاق کنار شماست. بهتون استرس میده. نمیتونید فرار کنید، نمیتونید بجنگید. چاره چیه؟ خب میتونید حواس خودتون رو پرت کنید به این ویدیو یا هر مسئله دیگه ای تا اون خرس رو اون گوشه نبینید. این کاریه که بچه‌ها از سنین پایین یاد میگیرن انجام بدن. جای اون خرس برای بچه‌ها عموماً استرس هایی هست که از صورت یا رفتار والدینشون دریافت میکنن تا بگیرید دعواها و استرس های مالی و غیره. دو مسئله نقش خیلی مهمی در شدت این اختلال داره. یک ژنتیک پدر و مادر و دو محیط شامل تغذیه، خواب و غیره. اثر ژنتیک به شدت زیاد هست و چراش هم به شدت جالب. داستان این نیست که ژن خاصی وجود داشته باشه، ژن کد فلان که ارتباط بدن و این اختلال باشه. نه، شاید باشه ولی خب هنوز همچین ژنی کشف نشده. ولی داستان اینجا برمیگرده به بارداری. قسمت فوق‌العاده جالب اینه که شمایی که این ویدیو رو میبینید یه زمانی در بدن مادر بزرگ خودتون بودید. مادرتون. چطور؟ برای چند ماهی مادر بزرگ شما مادر شما رو باردار بوده و مادر شما هم تخمکی که شما رو به وجود آورده در درون خودش داشته. خیلی باحال این موضوع. خیلی جالبه. اگر نمیدونید پرانتز باز کنم که یک زن با تمام تخمک‌هایی که در زندگی خواهد داشت به دنیا میاد. خلاصه اگر یک مادر استرس زیادی رو در زمان بارداری تجربه کرده باشه، مثل جنگ، قحطی، تراما، هرچی، اثرش رو روی 2 نسل بعد میذاره و این اختلال رو تشدید میکنه. یا بهتر بگم فرد بیشتر مستعد میشه. بحث محیط هم هست. میشه اضطراب مادر، استرس محیطی که فرد درش رشد میکنه و غیره و غیره و غیره رو حتما باید در نظر گرفت. بریم بیشتر در مورد این راه سوم مقابله با استرس، یعنی پرت کردن حواس، یاد بگیریم. شاید کمی عجیب به نظر بیاد، اما متوجه ارتباط وحشتناک اون با هر نوع اعتیادی هم خواهید شد.
داستان از این قراره که استرس یا هر نوع حس بدی مثل شرم دقیقاً همون خرسی هست که نمیتونید ازش فرار بکنید. چون گاهی منبعش یا والدین هستن یا در بزرگسالی خود شما. از خودتون که نمیتونید فرار بکنید دیگه. پس باید حواس خودتون رو پرت کنید. پرت کردن حواس هم با بالا بردن تمرکز اتفاق میفته تا بتونید دیدتون رو ببندید روی یک مورد خاص جورایی و از اون آقا خرسه گوشه اتاق حواستون رو پرت بکنید. تمرکز اینطوریه اصلا، بستن زاویه دید. حالا چطور میشه تمرکز رو بالا برد که استرس یا هر حس بدی رو ندید؟ آفرین، بالا بردن دوپامین، هورمونی در مغز که هم لذت به ما میده هم تمرکز رو بیشتر و بیشتر بالا میبره. یه فرد بزرگسال راههای زیادی برای بالا بردن این هورمون داره، چه قانونی چه غیر قانونی. از قهوه ساده بگیرید، سیگار، گل بلبل تا کرن و مواد مخدر و برو بالاتر. قاعدتاً یه بچه نمیتونه بشینه هم دود یک آدم بزرگسال بشه، پس میره دنبال راههای خلاقانه تری. برای مثال جنب و جوش زیاد در پسرها و رویا پردازی در دخترها، یا رفتن به سمت مواد غذایی با قند بالا مثل آب میوه، شکلات و غیره، یا بازی‌های کامپیوتری، فیلم‌های تند و خشن یا حتی موزیک‌های تند و خشن. و در آخر کاری که بچه‌ها در سنین پایین میکنن همون هست که بزرگسال‌ها در سنین بالاتر میکنن، ولی گزینه‌های جلو روی بچه کمتره. از اونجایی که تمام این موارد درمان نیستند و ریشه مشکل یعنی همون استرس یا حس بدی مثل شرم همچنان باقی هست، این اختلال هم برطرف نمیشه و به مرور هم اثر این مسکن‌ها کمتر و کمتر میشه و شما باید دوز بیشتری رو مصرف کنید تا همون اثر قبل رو بگیرید. یعنی قند بیشتر، بازی بیشتر، رویاهای عمیق‌تر، موزیک‌های تندتر و تندتر، یا حتی ترکیب موارد مختلف با هم. مثلا در بزرگسالی قهوه، الکل و سیگار رو خیلی با هم دیگه ترکیب میکنن. علت این که کودک دچار ADHD مستعد اعتیاد در بزرگسالی هم هست دقیقاً به همین برمیگرده. اعتیاد برای اون بچه از قبل شروع شده. الان دستش به نوشابه و بازی میرسه، هر وقت دستش به قهوه، کرن، الکل و مواد رسید سراغ اونها هم میره. پس فرد اینقدر از موارد مختلف برای بالا بردن تمرکز یا همون دوپامین استفاده میکنه که دیگه به مرور این سیستم به صورت معمولی نمیتونه روی چیزی تمرکز کنه، چون عادت کرده به موادی که بیش از حد فعالش میکنن. در حالت عادی دوپامین خیلی پایین خواهد بود، شما نه لذتی از زندگی میبرید نه تمرکز دارید. یه نکته، میتونید به صورت کاملا رایگان با لایک، کامنت و به اشتراک گذاری از تولید این محتوای رایگان حمایت کنید. پیشاپیش ممنونم. یه پرانتز باز کنم. در مورد محتوای تصویری توصیه میکنم قسمت 122 رو ببینید. اونجا با توجه به فرکانس تغییر صحنه بهتون میگم که چه محتوایی میتونه سالم باشه و چه محتوایی چه برای کودکان چه برای بزرگسال میتونه بسیار مضر باشه. بریم سراغ تشخیص این موضوع. دو بعد اصلی داره: بی‌توجهی یا عدم تمرکز و بیش‌فعالی. تشخیص این مشکل نیاز به یک جلسه بررسی دقیق داره. یه سری معیارها هست، نمونهش یه استانداردیه به اسم DSM، نمیدونم یه چیزی می‌نویسم براتون رو تصویر، که نکته‌های خیلی مهمی داره. نشونه‌هایی است که باید حداقل 6 ماه مداوم وجود داشته باشه و قبل از 12 سالگی هم شروع شده باشه تا بشه گفت این مشکل رو دارید. باید در حداقل 2 محیط مختلف دیده بشه، خونه و مدرسه، یا در محیط کار و جمع اجتماعی، یعنی فقط یه جا نباشه. و شرط آخر، اختلالی در روند زندگی فرد ایجاد کرده باشه. در این حالتی که تازه بهش میگن ADHD و نیاز به درمان دارویی داره. این نشونه ها یا معیارها رو لیست میکنم براتون. برای دسته بی‌توجهی، یک فرد به جزئیات توجه نمیکنه یا بی‌دقتی داره. 2 نمیتونه تمرکز کنه روی یک موضوع، چه در کلاس چه در خونه. مورد سوم، وقتی مستقیم باهاش صحبت میشه انگار گوش نمیده، انگار یه جای دیگه است. مورد چهارم، حتی وقتی دقیق بهش میگید چی کار کنه بازم نمیتونه انجام بده.
مورد پنجم، فرد سمت کارهایی که یک تمرکز ذهنی نیاز داره مثل درس خوندن نمیره، میلی نداره. مورد ششم، خیلی راحت هر صدایی، هر موردی اطرافش حواسش رو پرت میکنه و دیگه جمع کردن حواس براش سخته. مورد هفتم، فراموشکار هم هست، موارد روزمره زندگی یادش میره. این معیارهای بی‌توجهی. برای بیش فعالی هم معیارهایی هست. باز همون شرطهای قبلی که گفتم رو داره، میخواد. مورد اول، بچه یا بزرگسال اغلب دست و پاهاش رو مدام تکون میده. خیلی سختش هست که ثابت بشینه و مرتب وول میخوره. مورد دوم، وقتی هم مجبور باشه بشینه سختشه و مرتب بلند میشه، انگار زیرش میخ داره. مورد سوم، نمیتونه آروم بازی کنه. در بزرگسالها بیشتر بیقراری ذهنی ایجاد میشه تا بحث بازی. مورد چهارم، خیلی زیاد حرف میزنن اینجور آدم‌ها. مورد پنجم، جواب سوالهای شما رو قبل از تموم شدن سوال میده. به همون گوش نکردن برمیگرده یه جورایی. مورد ششم، حوصله صبر کردن یا تو صف موندن رو برای مثال نداره. مورد هفتم، مرتب توی صحبت دیگران میپره، مثل همون صف که نمیتونه صبر بکنه تا نوبتش بشه. باید بدونید که در گذشته معیاری برای بیش فعالی نبوده و تازه این H یا همون هایپر اکتیویتی بهش اضافه شده. و خب این مسئله دامن نداشته پسر بچه ها رو بیشتر گرفته. باعث شده تمام پسر بچه ها به نظر دچار این مشکل باشند. در حالی که پر سر صدا یا پر انرژی بودن اونها در سن پایین کاملا طبیعی. لزوما پسر بچه‌ای که شیطون هست ADHD نداره. اما به صورت کلی پسر بچه‌ها بیشتر بیرون ریزی دارن، بیشتر با فعالیت بدنی، وول خوردن، بازی‌های پر سر صدا استرس رو تخلیه میکنن. و از اون طرف دخترها بیشتر درون ریزی دارن، مثلا با رویا پردازی بیش از حد سعی میکنن از استرس دور شن. این تفاوت رو باید در نظر گرفت. از طرفی لزوماً حواس پرتی یا عدم تمرکز به تنهایی هم شامل اختلال ADHD نمیشه. خیلی ها گاهی اصلاً تمرکز ندارند، ولی گاهی سر یه موضوع خاص به شدت تمرکز بالایی رو برای چندین ساعت تجربه میکنن. غرق میشن توی اون کار به اصطلاح. خب اینجا خیلی مسائل دیگه ای مثل علاقه هم دخیل هست که نشون میده سیستم تمرکز کار میکنه ولی نه برای هر موضوعی. پس احتمالاً اختلالی هم وجود نداره. اما وقتی اختلالی هست بیشتر مواقع برای هیچ موضوعی فردی که تمرکز رو نداره. یه پیام بازرگانی: هدف من گذاشتن اثر مثبتی روی زندگی افراد در هر بازه سنیه. اگر این هدف رو با ارزش میدونید و احساس کردید که موفق به انجام این کار شدم، میتونید با هر رقمی از داخل و خارج از کشور حمایت داشته باشید. راههای مختلفی هست، توضیحات رو چک بکنید. اگر توان مالی ندارید، با لایک، کامنت و به اشتراک گذاری حمایت کنید که به شدت میتونه به رشد این کانال و محتواهای مشابه کمک بکنه. پیشاپیش ممنونم. اما بریم سراغ تغذیه، ورزش و خواب. مثل هر کار سخت دیگه‌ای ثابت شده که ورزش منظم به رشد و تقویت قشر پیشانی کمک میکنه. دوپامین کم و سالمی هم داره که به تمرکز کمک میکنه. نوع ورزش خیلی مهم نیست. مهم اینه که دلتون نخواد اون کار رو انجام بدید ولی انجام هم بدید. میخواد پیاده روی ساده باشه یا ددلیفت و باشگاه. در مورد تغذیه، هر چیزی که به شدت سیستم دوپامین رو درگیر میکنه برای این اختلال هم بده. باید اینجوری بهش نگاه کرد که مثل داروها که با بالا بردن دوپامین حال فرد رو خوب میکنن، در زمینه تغذیه فرد بیمار میاد و با مصرف هر غذایی که بهش حال میده در اصل خود درمانی میکنه. انواع و اقسام شیرینی برای دریافت حتی لحظه‌ای کوتاه دوپامین هست تا ذهن آروم بگیره. همش همینه. و تمام صنایع دنیا دارن از این مسکن و این روش خود درمانی مردم سوء استفاده میکنن. علاوه بر قند، رنگ‌های خوراکی هم به شدت اثر بدی داره برای ADHD، مخصوصا برای بچه‌ها که متاسفانه توی غذای بچه‌ها خب خیلی خیلی زیاده. یه نکته در مورد قند که به تشخیص ADHD در بچه‌ها کمک میکنه. اشاره شد که
هدف بچه ساکت کردن استرس هست که میره به سمت قند. اگر بچه ای قند یا هر چیز مشابه اون رو مصرف کرد و فعالتر و پر جنب و جوشتر شد، یعنی مشکلی نداره و کاملا نرمال هست. اگر نه، کمی بعد از مصرف به شدت آرومتر از قبل شد، خوابش گرفت، ساکت تر شد، یعنی اون ماده مثل مسکن براش عمل کرده. اگر مرتب تکرار بشه، به شدت مستعد ADHD میشه فرد. بنده خدایی رو میشناسم، پسر بچه پر جنب و جوشی که تا بستنی میخورد آروم میگرفت و میخوابید. انگار رسما قرص آرامش بخش بهش داده بودی. مادرش هم متاسفانه از این تکنیک زیاد استفاده میکرد برای خوابوندنش. شما آگاه باشید و از این اشتباهات نکنید. در کل، حذف مواد غذایی ناسالم عوارض این اختلال رو کم میکنه و کمتر چیزی هست که بشه گفت اثر مثبت میذاره، الا یه چیزی مثل امگا 3. انواع مختلفی داره. قبلا گفتم حتی برای افسردگی هم خوبه. قبل از خرید قسمت 71 رو ببینید، فرم‌های مختلفی داره. اشتباه خرید نکنید. امگا 3 شرایط لازم برای تنظیم هورمون‌های دوپامین و سروتونین رو در مغز درست میکنه. چون میدونیم که تقریبا تمام مغز از چربی درست شده. پس اگر منابعش رو کم مصرف میکنید، مکملش رو با مشورت پزشک دریافت بکنید. خوبه. تنظیم ریتم شبانه روزی بدن یا circadian rhythm مورد بعدی هست. یکی از اصلی ترین ریشه های این اختلال در خوابه. بیخوابی، دیر خوابیدن، خروپف یا قطع شدن تنفس برای حتی لحظه کوتاه همگی میتونه این اختلال رو تشدید کنه. اگر بزرگسال هستید، خودتون خوابتون رو خب درست بکنید. زندگیتون درست میشه. بهتون قول میدم. اگر کودکی دارید، ساعت خواب خونه و بچه رو درست کنید که آیندهش به همین موارد ساده بستگی داره. قسمت‌های زیادی در مورد خواب و اهمیتش درست کردم. نمونهش قسمت 75، 86 و 99 همگی در همین پلیلیست کلاس 102 هستند، چرا که به داشتن ذهنی سالم کمک میکنن. ببینید، اعمال کنید و در آخرم لذتشو ببرید. در مورد بچه‌ها یه نکته میتونم اضافه بکنم که یک مقداری خارج از بحث ADHD هست، ولی فوق‌العاده مطلب جالبیه که میتونه ارتباط داشته باشه. باید دقت کرد که پدر و مادر 2 تا ستون برای رشد یک بچه هستن. 2 تا ستونی که به بچه کمک میکنن خیالش راحت باشه. 2 نفر هست که منو میخوان. این از استرس بچه کم میکنه. در نظر داشته باشید که یه زمانهایی نیاز هست شما بالاخره بچه رو تربیت بکنید. بهش بگید کار درست چیه، کار غلط چیه. از اون فاز احساسی، از اون فازی که بچه رو دوست دارید و حمایت احساسی میکنید ازش در بیاد. زمانی که این اتفاق میفته، یکی از این ستونها کم میشه. بچه، کودک متوجه نیست که شما دارید سعی میکنید تربیتش بکنید که برای آیندهش خوبه. نه. اون فکر میکنه که مامان دیگه منو دوست نداره، بابا دیگه منو دوست نداره. همین، به چیز دیگه ای فکر نمیکنه. و وقتی میبینه که مامان یا بابا منو دوست نداره، پیش خودش میگه که آها، من ممکنه که بمیرم. دنیا تموم شد. دیگه به آخر خط رسیدم. چون احساس خطر میکنه. توی دنیایی که براش کاملا ناشناخته است، احساس استرس بیشتری میکنه. ربطش به ADHD چیه؟ زمانی که شما یه پدر و مادر، اگر هر دوتون با هم برید در فاز تربیت فرد، هیچ ستونی باقی نمیمونه و اون ساپورت احساسی دیگه وجود نخواهد داشت و فرد میاد یک استرس فوق‌العاده زیادی رو تجربه میکنه. در آخر مستعد ADHD میشه. نکته تربیتی در این داستان اینه که اگر یکی از شما پدر یا مادر میره در قالب تربیت، در قالب یاد دادن درست و غلط به بچه، به فرض اگر پدر رفت در قالب تربیت بچه، مادر باید همزمان هم اون کار رو تایید بکنه، پدر رو تایید بکنه، همچنان ستون احساسی برای بچه باشه که فکر نکنه وای هیچکی دیگه منو نمیخواد.
یا برعکس اگر مادر رفت در قالب تربیت، پدر همچنان باید مادر رو تأیید بکنه، کارش رو تأیید بکنه، اما اون ساپورت احساسی رو به بچه بده. پس در آن واحد در هر لحظه ای از زمان و مکان یکی از پدر و مادر باید این ساپورت احساسی رو به بچه بدن. همین پرانتز ببندم. معمولا این اختلال تنها نیست، چون رشد قسمت پیشانی مختل میشه و این قسمت مسئول خیلی مسائل مهم زندگی هست، مثل تصمیم گیری، منطق و حتی انجام دادن کارهای سختی که دلمون نمیخواد انجام بدیم. پس روی تمام زندگی فرد اثر میذاره. باعث اضطراب مزمن میشه، یادگیری رو مختل میکنه، خواب رو خراب میکنه و حتی میتونه باعث افسردگی هم بشه. از اینها بدتر، این افراد به شدت مستعد اعتیاد هستند. از بازی‌های کامپیوتری و کرن بگیرید تا انواع و اقسام مواد مخدر مختلف. تمام این مشکلات ریشه در عدم کارکرد قشر پیشانی مغز و استرس داره. قطعاً با درمان درست و به موقع میشه جلوی تمام این مشکلات رو گرفت، اما قدم اول آگاهی است. آگاهی که تک تک شما میتونید در اون نقش داشته باشید. این ویدیو رو برای چند نفر از اطرافیانتون که خودشون یا فرزندشون مستعد این اختلال هستن بفرستید تا برای اونها هم آگاهی بیشتری رو بیاره. دیگه همین، هر جا هستین تنتون سالم، دلتون شاد. در رابطه با این موضوع کلی قسمت در کانال هست. 2 تاشون رو اینجا میذارم روی تصویر، بقیه رو هم توی توضیحات میارم. حتما چک بکنید.